بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات شرعی مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی ما به اون سوالات بپردازیم. سوالاتی که همکنون در دست بنده قرار داره و میتونم اولین سوال رو انشاءالله برنامه‌مون باش آغاز کنم، اینه که برادر یا خواهری چنین سوالشون رو مطرح کردن که آیا کسی که مبتلا شده باشه به بیماری حالا ویروس کرونا و قضا داشته باشه روزه، آیا این شخص میتونه روزه بگیره، میتونه قضا کنه یا نه؟ لطفا میگه که پاسخ بدید. تشکر میکنم. بله، خدمت شما که عارضم، ببخشید. بله، حالا کسی قضا داشته باشه، روزه فرض باید قضا کنه، آیا کسی که بیماری ویروس مبتلا شده به ویروس کرونا میتونه این قضاشو بگیره، روزه بگیره یا نه؟ ببینید برادرم، روزه گرفتن ربطی به این نداره یا اینکه بگیم حالا از رخصت خوردن استفاده کردن ربطی به نوع بیماری نداره که این نوع بیماری روزه گرفتن باش درست نیست یا این نوع بیماری روزه گرفتن باش مستحب هست، این روزه گرفتن باش بله یا این نه. این نوع بیماری در گرفتن روزه و صحت روزه و صحیح نبودن روزه نقشی نداره و اثری نداره. اون چیزی که اثر داره روی این که فرد میتونه روزه رو بخوره و میتونه از این رخصت استفاده کنه یا میتونه روزه رو ادامه بده، بگیره و مثلا این برمیگرده به توان خود شخص، به خود فرد، که به همین منظور خداوند در قرآن بیمار و سفر رو ذکر میکنه. فمن کان منکم مریضا او علی سفر. خب فردی که بیمار باشه، این فرد طبیعی است که انواع بیماری داریم چون که بهش اشاره میکنیم، اما اینکه بگیم حالا نوع بیماری در صحت و سقم یک روزه و باطل بودن یک روزه اثر داره، چون چیزی نیست. مثلا ما میدونیم، میگیم که شخصی که خانومی که وضع حمل کرده و در حالت نفاس داره به سر میبره، این روزه نداره، روزش باطله. حالا فرض که نداره، قضا که فرض باشه باز نمیتونه بگیره، روزهای سنت نمیتونه بگیره، هیچ روزه‌ای که به عنوان عبادت باشه ایشون نمیتونن انجام بدن و نمیتونن بگیرن، اصلا منعقد نمیشه. ببین این خود مرض نقش داره در صحت و صحیح نبودن این عبادت، این روزه. اما بیماری کرونا به این مسئله ربط نداره، برمیگرده به صحت و سلامتی خود فرد که و به توان خود فرد که میتونه چقدر با این بیماری کنار بیاد و میتونه حالا تحمل کنه، روزه بگیره، یا اینکه تحمل نداره میتونه روزه بخوره. همه اینها برمیگرده به این اساس. پس این که بگیم حالا نوع روزه اثر داره، نوع بیماری اثر داره در صحت و غیر صحیح بودن روزه، چنون چیزی نیست. علما معمولا به همین منظور حدی رو تعیین نکردن که بیماری تا این حد میشه روزه گرفت باشه، تا این حد نه. عموما گفتن خب به هر حال این یک رخصت هست، یک اجازه شرع است که شریعت اجازه داده و شریعت من و شما رو به هر حال ترخیص کرده که روزه رو بخوریم، درسته، روزه نگیریم، بعد قضاشو بگیریم. این برمیگرده به افراد. حالا بعضی از بیماری ها که خیلی طبیعی باشه، مثلا فردی به عنوان مثال حالا کمر درد داره، پا درد داره، کسی پاش شکسته باشه مثلا، حالا اینها طبعا روزه گرفتن براشون سبب سختی و مشقت و مشکل نمیتونه باشه. خب طبعا اینها چیه؟ اینا واجبشونه که روزه بگیرن. نمیتونه بگیم حالا بگید چون ایشون حالا کمر درد دارن دیگه رو تخت رو سریر خوابیدن،
خب بس چون این بیماری براش پیش اومده حالا نمیتونه روزه بگیره، نه خیر، چون چیزی نیست، بلکه علما گفتن این واجبه که روزه بگیره، خطاب برش هست و موانعی وجود نداره که روزه نگیره. یک سردرد جزئی داره، یک کمردرد داره، پادرد داره، پس حتما میبایستی روزه بگیره. اما بعضی بیماری ها هستن که انسان رو زیر فشار قرار میده و طبعا اگر فشار روزه هم باشه شاید حالا بیشتر مشکلش بیشتر کنه. خب اینجاست که بگیم این جایزه که بخوره. پس هر بیماری که اگر با روزه گرفتن شدتش بیشتر میشه، دردش بیشتر میشه و یا این که مدتش طولانی تر میشه، یا میگیم که اثر میذاره بر بهبودیش، اون رو به تأخیر میندازه، خب این طرف میتونه چیکار کنه؟ میتونه افطار کنه، میتونه بخوره. حالا هر بیماری میخواد باشه، کرونا باشه، غیر کرونا باشه و خودش به هر حال سردرد، صداع نصفی داره، به هر حال هر بیماری که باشه که فکر میکنه نمیتونه باش روزه بگیره، میتونه روزش رو بخوره و قضا کنه و ایام بعد قضا کنه. حتی ایام قضا هست. حالا شاید یک سال پیش بیاد که میگه که اگر در ایام قضا بشیم بیماریمون شدت پیدا کرد و ما هم در روزه بودیم، ما حق خوردن داریم یا نه؟ ببین اصل اینه که انسان وقتی که عبادتی رو شروع کرد میبایستی بهش احترام بذاره و احترام براش قائل باشه و سعی کنه که این عبادت رو به اتمام برسونه. ولا تبطلوا اعمالکم نباید باشه، یعنی اعمالتون رو نبایستی باطل کنید. پس افضل اینه که بهتر اینه که چیکار کنه؟ ادامه بده، برسونه به آخر وقتش، حالا هر بیماری که میخواد باشه. اما اگر که این بیماری به نحوی شدت پیدا کرد که اون رو داره باز میداره، یعنی که روزی گرفتن براش مشکل داره ایجاد میکنه و حتما میشه از داروش استفاده کنه، اینا خب میتونه بخوره، مانع ایجاد نمیکنه، گناهی هم نداره، بنا به این سختی که براش پیش اومده. بس اما طبعا اون روز حالا چه قضا بوده که فرض باشه روز نذر بود، هرچی باشه طبعا قضاش چیه؟ گفتیم باقی هست و ایام دیگه میتونه اون رو قضا کنه. پس حق داره که بخوره. حتی در ماه مبارک رمضان هم کسی روزه شروع کرده باشه، این بیماری براش پیش اومد که حالش رو به هم بزنه و مشکل براش ایجاد کنه و از ادامه دادن براش خب میگیم حالا باز بمونه، بلکه اون رو زیر فشار قرار میده، فشارش به هر حال شدتش زیاد میشه، خب میتونه چیکار کنه؟ افطار کنه، میتونه بخوره و ایام دیگری به جای اون چیه؟ قضا کنه و قضا بگیره. کفاری هم نداره و فقط همون قضا هست و بعد و گناهی هم نداره بنا به این مشکلی که براش پیش اومده. حالا چه کسی تعیین میکنه که میتونه بخوره یا نمیتونه با این روزه، میتونه بگیره یا نمیتونه بگیره با این بیماری؟ این طبعا اجتهاد خود فرد هست. یعنی خود من و شمایی که داریم روزه میگیریم میتونیم متوجه بشیم که این الان برامون سخت هست یا نه. لازم نیست که حتما رو 2 نفر شاهد بیان که برات شاهدی بدن یا کسی بیاد یا اینکه حتما یه پزشک ماهر این تایید بکنه و نه خیر، برمیگرده به هر حال به اجتهاد خود شما و این از یسر، یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر. درسته؟ ببین این محبت خداوند عزوجل هست و فضل و کرمش هست نسبت به بنده و من شمایی به هر حال مکلف که این حالات رو رعایت کرده برامون تا اینکه ما در تنگنا قرار نگیریم، زیر فشار قرار نگیریم. برمیگردیم به سوال، به هر حال سوال دومی مطرح میکنیم و اینکه برادری فرمودن که من زیاد در نماز که وارد نماز شدم زیاد برام وسوسه پیش میاد و چیکار کنم؟ بعضی بهم سفارش کردن یا بعضی بهم گفتن که شما از وارد در نماز که هستید هم شما میتونید از سمت چپ خودتون رو بدمید و اعوذ بالله بگید و من برام سوال پیش اومده که آیا این کار نماز باطل نمیکنه؟ بله، متوجه سوالشون شدید. ظاهرا ایشون به هر حال مبتلا شدن به بیماری وسواس و اون اینکه حالا شاید هم هر بیماری هر نام دیگری میخواد بذاریم برش، اینکه وارد نماز که بشن دیگه زیاد براش وسوسه میاد و این شیطان براش وارد میشه و اون رو یک حالت غفلت براش پیش میاد، حتی ادامه
قرائت براش مشکل میشه، بعضی موقع عدد رکعات فراموش میکنه و این بسیار براش پیش میاد. این راهکار داره طبعا که یکی میاد پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم و میگوید که یا رسول الله من وارد نماز که بشم به هر حال شیطان برام میاد و رسول الله صلی الله علیه و سلم این شیطان هست و این حتی نامش میگه. بعد میگه که کافی است که اون چیزی که برای من شما الان مطلوب هست اینه که رسول الله میفرماید در نماز که هستین اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بگید و از طرف چپتون بدمید، یعنی به حساب نفس تند به هر حال از سمت چپ همراه با ریق یعنی آب دهان به هر حال بدمید به طرف چپتون 3 بار این کار رو انجام بدید. این رسول الله صلی الله علیه و سلم داره توصیه میکنه، راهنمایی میکنه تا اینکه این مرض چیه دور بشه از انسان و این نماز رو اولا نماز باطل نمیکنه طبعا، زیرا این صاحب شریعت هست که داره من و شما رو داره راهنمایی میکنه، اون صحابی رو راهنمایی میکنه، برای امت هست طبعا. پس این نماز اولا نماز باطل نمیکنه، ثانیا این علاج هست برای دفع وسوسه هست و اون صحابی میاد میگه که من این کار رو انجام دادم و این ازم دور شد و الحمدلله، یعنی صحتم بهم برگشت و این درست است. این فقط در نماز هست یا برای همیشه؟ ببینید روایت مختلف هست. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که کسی که خواب بدی ببینه، میگه الرؤیا الصالح من الله تبارک و تعالی، او کما قال صلی الله علیه و سلم، میگه که الرؤیا من الله والحلم من الشیطان، یعنی به هر حال حلم همون به هر حال چیزی که حالا از تخیلات میاد و انسان شبا میبینه، شاید رؤیای واقعی نباشه، این از شیطانه. درسته؟ میگه که هر وقتی که یکی از شماها خواب بدی ببینه که ازش خوشش نیاد و از شیطان باشه، بلند بشه و از طرف خودش، طرف سمت چپ خودش 3 بار بدمه، همچنان که شرح کردیم گفتیم در نماز. همین حالت رو زمانی که از خواب برمیخوازه، به هر حال چیزی خواب میبینه بلند میشه و برمیخیزه از خوابش، همین عمل رو انجام میده و خود رو به هر حال تغییر جهت میده. اگر به طرف چپ خوابیده به طرف راست بخوابه، اینا همین امر باعث میشه که رسول الله میفرماید که چیکار میشه، که میگه این خوابش حالا اگر اثر بد منفی داشته باشه خنثی میشه. شاید یک از راهنمای رسول الله صلی الله علیه و سلم اینه که میخواد من و شما رو همیشه به هر حال راهنمایی کنه که اینکه ما به فکر منفی نباشیم، منفی نگر نباشیم، همیشه امید به تمنای واقع شدن مصیبت نباشیم، بلکه میخواد همیشه ما تفاعل داشته باشیم نه تشاؤم. داره ما را راهنمایی میکنه که چیکار کنیم، همیشه به هر حال با یاد خدا باشیم و توکل بر او کنیم و اینکه یک عملی را به هر حال به من شما یاد میده که قطع این تشاؤم باشه، یعنی انسان فکر بد کنه که حالا منتظر بدی باشه که با خود واقع بشه. هر چیزی طبعا از جانب خداست، اگر خداوند تقدیر کرده باشه پیش خواهد اومد، اما اینکه اون فرد، اون کسی که خواب دیده حالا زجر ببینه، همیشه به این فکر باشه و به انتظار اینو داشته باشه که داره بدی براش میاد، این طبعا خودش بیماری میاره. درسته؟ و رسول الله صلی الله علیه و سلم با اون حکمتش میخواد این رو چی قطع کنه از بنده و نه بایستی انسان منفی نگر باشه و یا اینکه به امید بدی که بخواد براش واقع بشه بنشینه، نه خیر، بلکه میبایستی حتما این امید رو قطع کنه که بخواد بدی براش بیاد. نه خیر، انسان باید به فکر خوبی و خوشی و به هر حال صلاح خیش باشه. اینجاست که رسول الله میفرماید که این کار رو انجام بده، دیگه اون بدی براش پیش نمیاد. صلوات الله و سلامه علیه. در روایت دیگر اومده حتی اینکه اعوذ بالله گفتن باز به هر حال هست. به هر حال این وارد شده و این صحیح هست و نماز باطل نمیشه. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه انشالله سوال بعدی شروع خواهیم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم. سوال بعدی ما اینه که خواهری فرمودند ایشون قسم یاد کردن که ازدواج نکنن تا این که قرآن را حفظ کنه. ایشون میفرمایند الان من به هر حال چندین بار خواستگار اومده اون رو رد کردم و الان هنوز هست نتونستم قرآن حفظ کنم
و نمیدونم چه کار کنم. سنم طبعا داره بالا میره و من موندم که چه کار کنم الان. بله ببینید انسان گاهی سعی میکنه با خودش حالا عهد و پیمانهایی ببنده که این کار بکنه، این کار بهش برسه، اما نه این که حالا بخواد برای به دست آوردن خیری، عمل خوبی به هر حال یا موفقیتی بخواد اعمال خیر دیگه رو بر خود تحریم کنه. این کار غلطیه، این کار عاقلانه نیست خیر. درسته؟ بلکه برعکس میگید که خیلی خوب اگر من موفق به این کار شدم این کارم انجام میدم اضافه بر این، نه این که یک خیر رو از خودم برمیگردونم، نه این که من کار خیری رو از خودم منع کنم، یعنی خودم به هر حال عمل خیر رو انجام ندم که میخوام این خیر انجام بدم. خب ببینید واقعا خیلی بده که شما سزاوار بود که شما میفرمودید اگر من این حفظ کردم و تونستم ختم کنم، حفظم رو کامل کنم، به عنوان مثال خب 10 نفر از فقیر رو هنگامی که حالا توان داشته باشم غذا بدم، نون بدم، لباس بدم، کمک کنم، بیمارهایی که به هر حال مخارج ندارن، مصارف ندارن، میتونم کمکشون کنم، 1 نفرشون، 10 نفرشون. باز میگه که واجب نکنید برای خودتون. خداوند به من توفیق اینو بده. به هر حال قرآن حفظ کردم، معلم حفظ قرآن به هر حال منطقه، محله، شهر خودم باشم به عنوان مثال در زمانی که میتونم. اینا قشنگه، اینا زیباست. نه این که حالا من ازدواج نمیکنم تا اینو که فلان کنم، من غذا نمیخورم تا اینو که. این میگن قسم، یک نوع قسم لجبازی. یعنی فقها معمولا قسم رو به اقسامی تقسیم کردن، حالا به غیر از صحت و غیر صحیح بودنش میگه که انواعی که وجود داره حالا جایز هست، مشروع هست، حرام یا نامشروع هست. قسم های نامشروع دیگه قسم میخوره که میخواد کار خلاف انجام بده. معذرت میخوام. خب میخواد کار به هر حال نافرمانی کنه، این درست نیست آخه. یا اینکه این قسم لجاجت هست، من خیری رو بر خودم محروم میکنم، حرام میکنم تا اینکه من این کار رو به دست بیارم، به این هدف برسم، به این مقصد برسم. این میگن قسم، یک نوع قسم لجاج یا لجاجت که در شریعت طبعا خب این جایز نیست آخه، به این صورت مشروع به این صورت نیست. حالا انسان وقتی که خودش بر خودش شرط کرد میبایستی با شرط خودش بیسته دیگه. درسته؟ میبایستی بر اساس حالا شرط بندی که کرده باید انجام بده. اما از اونجایی که حالا منع نفس هست از کار یک خیر، راهکارهایی وجود داره که انسان از این قسم خارج بشه و اینکه انسان تحمل کفاره کنه، کفاره قسم، و خودش آزاد کنه. بسیار ساده هست، به هر حال زیاد دلگیری هم نداره و شما هم نباید تأخیر کنید و این امر بسیار تأخیر شما در این امر کار شاید کار درستی نباشه و کار صحیح هم نیست. شما میتونید الان به خودتون برگردین و اینکه قسمتون رو بشکنید به قول خودمون، حالا کفاره متحمل بشید، کفاره قسم رو بدین و اینکه حداقلش الان که حالا برده که وجود نداره، کاری بهش نداریم، شما میتونید 10 نفر رو غذا بدین اگر خودتون دارین، اگر خودتون به هر حال نفقتتون برای کسی دیگه نیست، خودتون درآمدی دارین، پول خاصی خودتون دارید، میتونید به هر حال 10 نفر رو غذا بدین یا براشون لباس فراهم کنید. حالا در یک وعده باشه 10 نفر، یک نفر 10 بار غذا بهش بدید، یا 3 نفرشون در 3 روز، یا 1 نفرشون بیشتر 4 روز بشه، 10 روز به هر حال شما غذا بدید 10 نفر. این میشه کفاره قسمتون. حالا اگر اینم شما ندارید، به هر حال شما میتونید چیکار کنید؟ روزی بگیرین، 3 روز روزی بگیرین و از این قسمتون خارج بشین و امیدوارم که خواستگار مناسبی هم براتون برسه و به هر حال هم میتونید ازدواج کنید و هم به توفیق الهی قرآنتون رو چیکار حفظ کنید. و اینم بعید نیست. انسان وقتی که به هر حال خودشیطانی کار میکنه دیگه، برات مشغلت پیش میاره و مشکل برات پیش میاره تا اینکه از تمام خیرات بمونید. اما وقتی که شما توکل کردید و یک خیر رو انجام دادید، طبیعی است که کار خیر بعد پشت سرش هست و خواهد اومد. بله. یک سوالی است که سوال بعدی ما
میگه که من قصد داشتم که در روزه سنت بگیرم، روزه شوال به جا بیارم، اما دیشب من فراموش کردم که نیت کنم. حالا بگه بعضی از دوستان بهم گفتن، یعنی در خونه بهم گفتن که شما میتونید روزه به هر حال سنت از همین الان شروع کنید. آیا این درست هست یا نه؟ خب میدونید که این نیت هست که یک عمل که من و شما عادت هم داشته باشیم اون رو مبدل کنه به نیکی، به احسان و به عبادت که پشتش ثواب داشته باشین. حالا شاید اصل کار نیکی باشه، اما چون انسان برای انجامش خدا را در نظر نمیگیره، خب خدا هم کاری نداره که براش ثواب بنویسه یا ننویسه. در ذات خودش به هر حال نیک هست. شما هم از بین افراد برای اون هر قصدی که داشته باشید در اعمال اون نیک طبعا جزاش خواهید دید دیگه، درسته؟ و این طبیعی است. اما اگر نیت رضای خدا رو داشته باشین، یعنی دلتون از این کنده بشه که حالا دیگران ازتون مدح کنن، ازتون به هر حال یاد خیر کنن و اینکه دیگران به هر حال زبان زد دیگران رو باشید در امر خیر، از این مسائل ها از اینا دور باشین، خب طبیعی است که وقتی شما برای خدا انجام بدید خدا هم دستتون خواهد گرفت. حالا پس نیت در هر عبادت چیه؟ اصل هر عبادته. انما الاعمال بالنیات و انما لکل امرئ ما نوی. هر عملی بستگی به نیت داره و اون به هر حال عاملی که شما را واداشته برای انجام اون، آیا تقرب الی الله بوده یا رضایت خلق، درسته؟ پس هر عبادت تا اینکه شما براتون عبادت محسوب بشه نیتشون لازمه. حالا برمیگردیم به سوالمون که روزه بدون شک زمانش مشخصه، درسته؟ به نص قرآن برای روزه فرض که روزه سنت هم از اون دیگه به هر حال قیاس میگیریم که از اول طلوع فجر هست تا غروب و در این زمان انسان میبایستی اون چیزی که تضاد داره با روزه رو باطل میکنه در ظاهر ما انجام ندیم. اون چیزی در ظاهر روزه رو باطل میکنه انجام ندیم، از خوردن و نوشیدن و مقاربت و اینا، چه روزه سنت باشه چه روزه فرض. اما کسی اگر نیت نداشته باشه در روزه فرض، طبیعی است که انسان اگر در شب روزه نیت نداشته باشه، در روز بخواد بکنه طبعا روزه رو شروع کنه نیتش کنه طبعا به جا نمیاد، زیرا که قسمتی از روز بدون نیت گذرونده و روز کامل نیست. شما برای این که بخواید چیکار کنید بدهیتون رو بپردازید، فرض رو به جا بیارید، اینجاست که این قبول نیست و جایز نیست و حتما میبایستی در شب نیت داشته باشید. اما نماز سنت در روزه سنت علما درش اختلاف دارن و اون که اتفاق بر این دارن که اگر شب نیت نکنه در روز بخواد نیت بیاره روزش درسته. اما اختلاف در این دارن که حالا این نیت در روز که میخواد بیاره به شرط این که خوردن و نوشیدن و هر چیزی که به هر حال مبتلات روزه باشه انجام نداده باشه، یعنی در طول روز از اول فجر تا اون زمان که میخواد نیت کنه، پس میتونه نیت بیاره. حالا بعضی از علما بر اینن که تا قبل از ظهر میتونه این نیت رو بیاره، اما بعضی از علما رحمهم الله جمیعا این که تا زمانی که به هر حال ایشون عملی که تضاد داشته باشه روز انجام نداده هر زمان نیت کنه درسته، حتی ولو 1 ساعت قبل از مغرب باشه، نیم ساعت قبل از مغرب هم باشه، درسته. پس این راه وجود داره. در مذهب به هر حال شوافع و دیگران بر اینن که با کسانی که با اینا موافقن که تا قبل از اذان ظهر میتونید نیت روزه سنت داشته باشید، یا سنت شوال باشه، دوشنبه پنجشنبه باشه، هر سنتی که میخواد باشه شما میتونید نیت رو داشته باشید و روزتون هم قبول، چنانچه به هر حال رو شما را راهنمایی کردن. اگر شما پس هیچی نخورده باشین و اون چیزی که روزه رو باطل میکنه انجام نداده باشین تا اون لحظات که شما میخواستید نیت کنید، پس سنتتون به جا اومده، نماز روزتون درست هست، صحیح هست و انشالله ثوابش رو خواهید برد. اما اگر که حالا شما چیزی خوردین و چیزی نوشیدین دیگه طبعا اون روز چیه؟ روزه ندارین. حتی اگر نیت هم داشته باشین از شب بازم روزه ندارین دیگه، درسته؟ حالا چه رسد که شما نیت نیاورده باشین. پس اینجاست که شما اگر این کار انجام ندادید میتونید چیکار کنید؟
روزتون رو ادامه بدین و براتون محسوب خواهد شد. حالا شاید سوالتون پیش بیاد که آیا ثوابش همانند بقیه ایام که من تصمیم داشتم میشه یا از این نصف میشه ثوابش؟ این برمیگرده به خداوند عزوجل. درسته؟ من و شما دخالت نکنیم. ما میگیم که به هر حال در ظاهر اینه که عبادت شما سالم هست، درست هست، صحیح هست و حالا اجرش برمیگرده به خداوند و من و شما هم طبعا اعتقاد داریم که خداوند عزوجل صاحب فضل هست و کرم هست و اکرم الاکرمین هست. بدون شک اگر شما عفو بخشش داشتید که به عنوان مثال کسی نیمه کاری براتون انجام بده، حقوق کامل رو میدید، مطمئن باشید که خداوند کرمش از بندگانش بیشتره و امیدوارم که اجر و ثواب اون روز طبعا براتون نوشته بشه. یک سوالی است که آیا حجامه در دفع حسد و به هر حال حسادت و چشم بد و جن‌زدگی اینها اثر داره یا نه؟ لطفاً توضیح بدید. در مورد حجامه احادیث زیادی اومده برای حالا توصیه شده، نه اینکه نوع علاج رو معین کرده، نوع بیماری رو براش معین کرده باشه، نه، اما توصیه بر عمل حجامت کردن، عمل حجامت انجام دادن، این توصیه شده و احادیث‌های زیادی اومده درش و خیر ما تداویتم به الحجامه او کما قال صلی الله علیه و سلم، این که بهترین به هر حال مداوات که شما انجام میدید برای خودتون حجامت هست که حجامت خیلی هست. در حدیثی است که در شب معراج رسول الله میفرماید که گذر نمی‌کردن بر هیچ گروهی از ملائکتان خدا مگر اینکه مرا سفارش می‌کردن که مر امتک بالحجامه او کما قال صلی الله علیه و سلم، امتت رو امر کن تا اینکه عمل حجامت انجام بدن، حجامت رو انجام بدن. و پس حجامت توصیه شده در دین، عموما توصیه شده که انسان انجام بده، اما نه این که حالا کسی که این بیمار رو داشته باشه این انجام بده. بله در سنت اومده کسی که حالا از سردرد مینالیده و به رسول الله صلی الله علیه و سلم به هر حال مراجعه میکردن، درباره سردرد رسول الله رو توصیه میکردن یا توجیه میکردن که چیکار کنه، حجامت رو انجام بده. خودشون رسول الله صلی الله علیه و سلم طبعا حجامت کردن و بارها حجامت کردن و هر جایشون از بدنشون به هر حال درد میگرفته اینا یا سردرد میومده براشون، حجامت میکردن و این عمل رو انجام میدن. اما اینکه حجامت در استخراج حالا سحر و اینها اثر داره یا نه، میدونید که اولا حجامت میدونید به هر حال خون گرفتن یا کشیدن خون هست با همون کاسات هوا از بدن، درسته؟ این طرف ظاهرا ما باید یه میان برنامه دیگر رو با هم ببینیم، بعد از میان برنامه مطلب رو انشالله دنبال خواهیم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود درباره حجامت بود و علاج اون به هر حال برای یا اثرش در دفع سحر و چشم زدگی و حسادت و اینها. گفتیم که عمل حجامت به هر حال همون استخراج خون هست از بدن با همون به هر حال جراحاتی که روی پوست به عمل میاد و با حالا فشار هوا و اون کأسایی که وجود داره به هر حال به هر وسیله که باشه با فشار چیه خون رو از روی پوست به هر حال میکشند و مکیده میشه و این عمل رو همون عمل حجامت نامیدن که به هر حال در طب سنتی جایگاه خاص خودش داره و امروز هم زیاد بهش روی آوردن و دارن روی میارن و اثرات خاصی و اثرات مثبتی هم داشته و داره. واقعیت که افرادی که به هر حال انجام دادن میتونن بهش برسن. اما اینکه واقعا در دفع سحر اثر داره یا نه و به هر حال حسادت و اینها اثر داره یا نه، این امری است که به هر حال در حدیث وارد نشده یا اصلی بهش اشاره نکردن. اما بعضی از فقها و بعضی از به هر حال افرادی که تجربه دارن در این امر گفتن که اگر فردی سحر شده باشه و مکانش مشخص شده باشه و در همون محل که حالا
فکر میکنن سر قرار داره در بدن، اگر روی همون حجامت انجام بشه این اثر بسیار خوب و مفید داره در صلاح و بهبودی اون فرد. حالا این از اقوال مجربین هست، اونایی که تجربه کردن و تجربه دارن در این امر، این رو به هر حال گفتن، اما این که نص صریحی در این باره اومده باشه چیه وجود نداره. اما ببینید شریعت وقتی که طبعا این بیمارها داره و میگی که این وجود داره، راهکارهایی هم برای من شما چیه تعیین کرده و معین و مشخص کرده تا این که ما بهش مبتلا نشیم. یعنی برای جلوگیری ما را توجیه کرده، من شما را توجیه کرده و تا اینکه ما در حال این عمل رو انجام بدیم تا با این مصیبت ها چیه دچار نشیم. ببین از کارهایی که قرار داده و توصیه کرده که انجام بدیم، از کارهای صبحگاهی و مسایی و همچنین آیت الکرسی خوندن، همچنین سوره اخلاص و معوذتین خوندن، سوره فاتحه خوندن بر انسان. رسول الله صلی الله علیه و آله همیشه حضرت حسنین حضرت حسن و حسین ابن علی رضی الله تعالی عنهم جمیعا طبعا همیشه رقیه شرعی میکردن، یعنی چیه روشون میخوندن اینها رو برای دفع حسادت باشه. اینها این راهنمایی هاییست که شریعت کرده تا اینکه ما مبتلا نشیم. حالا علت اینه که ما مبتلا شدیم و این امر زیاد برامون به هر حال مشکل ایجاد کرده تا حدی که انسان، یعنی بعضی از دوستان متاسفانه جاهلانه در یک امری واقع شدن که ایمانشون رو به خطر انداخته. شما میدونید که باعث شده که حالا برای دفع این مشکلات که اونو خیالش میکنن یا فکرش میکنن که وجود داره براشون، باعث شده که اینها از اونجایی که ملتزم نیستن، امتثال ندارن به برنامه شریعت یا نمیدونن اصلا یاد نگرفتن، متاسفانه روی میارن به اون چیزی که نهی شده، به سحر و ساحر و جادو و این مسائل ها و مراجعه میکنن به اینها که میدونید این امر خطر ایمانی داره، زیرا که رسول الله صلی الله علیه و آله نهی کرده که فردی بره به اینها مراجعه کنه و از اینا کمک بخواد. حالا اگر همراه با تصدیق باشه که متاسفانه افرادایی که به اینها مراجعه میکنن هیچ کدوم اهل علم و دین و به اون صورت نیستن که بگن ما میخوایم این آقا رو میخوایم امتحانش کنیم. نه، میخوام به هر حال در میزانش میذاریم ببینیم کارش درسته یا نه. همه این که نیستن، همه برای علاج دارن میرن. برای علاج وقتی دارن میرن یعنی چی؟ یعنی این که فکر میکنن این آقا میتونه این کارو بکنه و این بهشون به هر حال فایده برسونه. خب این میشه تصدیق. و رسول الله میفرماد که کسی که تصدیق اینها کنه که میگه که لقد کفر بما انزل علی محمد صلی الله علیه و سلم، اعوذ بالله. ببینید یعنی کسی که کار اینها رو تصدیق کنه چیه؟ اونها رو میگه که کفر ورزیده به اون چیزی که، یعنی به قرآن، به رسالت پیامبر صلی الله علیه و سلم. درسته؟ ببینید انسان واقع شده در یک امر بسیار خطرناکی که خودش هم متوجه نیست. این حرامه. این برمیگرده به چی؟ یک به جهالت، این که ما در دینمون به هر حال اطلاع کامل نداریم در این باره، چه کار کنیم چه کار نکنیم اولا. ثانیاً ضعف ایمان و توکلی که انسان نمیتونه توکل کنه و ایمان داشته باشه به اون چیزی که میخونه. احیانا کسانی که میخونن، مثلا خب رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودن که کسی که به عنوان مثال آیت الکرسی بخونه در اول شب، شیطان نمیتونه بهش نزدیک بشه تا صبح. کسی که اول صبح بخونه تا شب نمیتونه بهش نزدیک بشه. خب ما باید ایمان داشته باشیم که این واقعیت اینه. رسول الله میفرماد که کسی که وارد منزل بشه بگه بسم الله، شیطان میگه که شما نمیتونید شب اینجا بمونید. به خودشون میگن، بین خودشون میگن. اگر سفره پهن شد برای غذا خوردن، گفتن بسم الله، گفتن که اینجا شما نمیتونید شب بمونید و نمیتونید غذا بخورید، بریم بیرون. خب حالا دیگه ما باید ایمان داشته باشیم که رسول الله صلی الله علیه و آله لا ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحى. این از خودش نمیگه رسول الله صلی الله علیه و آله، این وحی خداوندی است که داره بهش میگه. پس نمیتونه شیطان در اینجا وجود داشته باشه به من شما ضرر برسونه با بسم الله گفتنت.
دیگه لازم نیست که حالا برید پیش یک به هر حال شعبده باز یا اینکه دجال یا اینکه ساحر، هر کی بخواد باشه، حالا چیزایی برای شما بنویسه و یادداشت‌هایی به شما بده و شما اون رو تو گردنتون بندازید یا تو دستتون بندازید. همین امر باعث میشه که توکل شما نسبت به خدا کم بشه. یعنی این یک نوع شرک، یعنی سبب شرک میشه که حالا شاید فرد متوجه هم نشه. یعنی چه؟ یعنی که ببینید شما برای خدا شریک قرار دادید. به چه صورت؟ به این صورت که شما فکر میکنید الان اون چیزی که شما را از مرض یا از بیماری یا از اون چیزی که داشتین داره حمایت میکنه و شما را علاج کرده یا میکنه چیه؟ همین چیزی است که شما الان در گردنتون قرار دادید، در دستتون، در بازوتون بستین یا در جیبتون دارین. درسته؟ خب میشه شرک دیگه. شما از الله غافل شدید. درسته؟ پس خدا نیست که داره شما رو حمایت میکنه، حفظ میکنه و نجاتتون میده و یا اینکه شفا برات میاره. اون چیزی که داره پس همینه که شما تو دستتونه الان. خب این میشه شرک. این خطرناکه آخه. درسته که شما جاهلانه داره این کارو میکنید. به همین منظور ما دعا داریم که بفرمایید که خدایا من به تو پناه میبرم از شرک آوردن به شما و خودم میدونم و همچنین پناه میبرم به شما از شرکی که من خودم هم شاید خبر نداشته باشم، اطلاع نداشته باشم. ببین وقتی که شما وارد منزل میشید، حالا به عنوان مثال میتونید حالا در منزل بعضی افرادها هستن در منزلشون دود میکنن، حالا از هر چیزی به هر حال دود به هوا میدن تا اینکه که جن و ارواح شریره و این چیزها از خانه‌اش دور بشه. درسته؟ یعنی داره میترسه، فکر میکنه که این داره اون رو چیکار میکنه؟ حمایت میکنه. نه خدا، نه دعا، نه اذکار. خب این خطرناکه. این میشه در اصل یک نوع شرک و شما هم متوجه نیستین آخه. و سزاوار نیست که مسلمان این عادت و این اخلاق داشته باشه. نسأل الله السلامة والعافیه. برمیگردیم به سوالی که هست. برادری یا خواهری میگه که آیا اگر کسی به هر حال در محلی بخواد نماز بخونه اما میترسه که اون زمان، اون مکان یعنی به هر حال ویروسی باشه، آیا میتونه نماز بدون سجده بخونه یا این که نمازاشو نخونه بره در خونه قضا کنه، در منزل قضا کنه؟ آیا این چیزی میشه یا نه؟ ببینید انسان سعی میکنه به هر حال دوری کنه از اون چیزی که سبب مشاکل و مرض و اینها میشه. انسان احتیاط میکنه، درست پرهیز میکنه تا اینکه مبتلا نشه، اما عبادات رو نمیتونه قانون رو به هر حال زیر پا بذاره. اما میگیم که شما نماز بدون سجده طبعا چنون چیزی درست نیست، مگر اینکه علت برمیگرده به خود شما که نتونید سجده کنید به عنوان مثال. حالا این امرش جداست. اما که شاید این زمین به هر حال ویروسی باشه، من به هر حال به ملحق بشه و التصاق پیدا کنه و من ناقل بشم یا اینکه مبتلا بشم، حالا من پس سجده نمی کنم به ظن این که شاید اینجا ویروسی باشه. درسته؟ خب این راه حل وجود داره. حالا ولو این که حالا یه جانماز بیارید یا اینکه یک کیسه پلاستیکی بیارید یا اینکه سفره‌های پلاستیکی که هست، حالا هر چیزی که وجود داشته باشه شما بیارید پهن کنید روی همون نماز بخونید، بعدم بذارید بیرون، حل شد. درسته؟ اینطور نیست که بگیم ما حالا سجده نمی‌کنیم. خدا چیزی نیست، بلکه نماز یعنی همون به جا آوردن ارکانی که وجود داره. و درباره سجده که رسول می‌فرمایند امر شدم که در نماز این چند جا رو در سجده روی زمین میذارم: پیشانی و دو دست و دو زانو و همچنین پاها. درسته؟ شکم انگشتان پا. به هر حال میگه که اینها لازمه که در سجده تا چیکار کنه؟ بذاره رو زمین. حالا اینکه شما چیزی بذاره تا اینکه زمین به هر حال شما پیشانی رو زمین نذاره، رو اون وسیله بذارید، مانی نداره. اما بازم شما حق ندارید، کسی حق نداره که اگر وقت نماز خوندن و امکان نماز خوندن داشته باشه در محل کار هر جا باشه، بخواد نمازش رو به تأخیر بندازه به مجرد اینکه ایشون به اون مثال جوراب پوشیدن دیگه نمیتونه جورابش در بیاره، کفش پوشیدن نمیتونه کفشش در بیاره، یا اینکه حالا وقت
حالا نماز خوندن غذا خوردن کم باشه، نصف ساعت بیشتر نیست. اگر بخواد غذا بخوره و چای بنوشه و اینا وقتش تموم بشه پس نماز به تأخیر بندازه، نه اینها جایز نیست، اینها صحیح نیست. انسان میبایستی چیکار کنه؟ نمازش بخونه و حالا با صاحب کار صحبت کنه، 5 دقیقه وقت بگیرن براشون تا اضافه بشه، یعنی که وقتتون منظم کنید، خوردن و چای نوشیدنتون و چیزای دیگه و صحبتاتون منظم کنید تا 5 دقیقه برای نماز بمونه دیگه لااقل. درسته؟ پس اینها نمیشه که بگردیم به هر حال سال بعدی ما که یکی هست میگه اگر کسی در حال روزه سنت شوال باشه و به هر حال براش پیش بیاد که روزه رو افطار کنه گناه داره. باز این سال تقریبا شبیه فکر داشتیم، بهش اشاره کردیم قبل از این در همین برنامه. ببینید مطلوب اینه که شما نماز عبادتتون رو تا آخر برسونید، این مطلوبه. خب انسان اما بین فقها فرق کنه، نماز عبادات سنت، روزه سنت انسان میتونه ازش خارج بشه یا نه. گفتیم که افضل و بهتر اینه که انسان چیکار کنه؟ این ادامه بده تا آخرش برسونه. اما اگر موانعی پیش اومد که انسان نمیتونه عبادتش رو کامل کنه پس میتونه بخوره. دلیل هم داریم دیگه، به هر حال به کسی جای مهمانی شد و روزه بود، روزه سنت بود، دعوت شد، میتونه چه کار کنه که به هر حال دعوت رو بپذیره و روزش رو افطار کنه. این یک اصل هست که انسان میتونه بهش اعتماد کنیم که حال اگر انسان در حال عبادت سنت تطوعی چیزی باشه و حالا یه پیش اومدی شد، مهمان رسید براش، دعوت شد، یا اینکه یک به هر حال پیش اومدی واقع شد که بهتر این می بود که روزش رو میخورد، پس حتما روزش رو چیکار میکنه؟ افطار میکنه و مانعی نداره. قضا که بگیم سنت قضا نداره در نزد جمهور علما، اما شوال دیگه شما به جا نیاوردید. درسته؟ اگر شوال باشه برای تکمیل اجر ثواب 1 سال براتون که مکمل ماه رمضان باشه، شما این سنت رو به جا نیاورید، طبعا میبایستی یه روزی دیگه به جاش روزی بگیرید دیگه. حالا دیگه برمیگرده به خودتون دیگه، آیا این روز میخورید ادامه میدید تا اینکه روزی دیگه به جاش نگیرید، یا اینکه همون روز میخورید و زمان دیگه روزی میگیرید. ظاهرا ما وقت برنامه به پایان رسیده برامون و همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.